ما ادعا میکنیم که آقای سلیمانی اونجا آقای پوتین رو راضی کرد. آقای پوتین تصمیمش رو گرفته بود. یعنی پوتین سلیمانی رو در واقع قانع کرد. نمایی از پشت پرده مناسبات قدرت در ایران در فایل صوتی ظریف. سپاه پاسداران همراه دستگاه دیپلماسی است یا دولتی است موازی که با کشورهای دیگر زد و بند دارد. حرفهای ظریف درباره جایگاه دولت در تصمیم گیری های حکومت ایران به ما چه میگوید؟ این موضوع بحث 60 دقیقه امشب است. همچنین در برنامه امشب بگم که در ورزش هیچگونه پرواز مستقیمی از تهران یا از ایران میشه که وجود نداره، فقط برخی پروازهای غیر مستقیم مثل هواپیمای امارات و قطر در حال انجامن. ابهام در وضعیت پروازها بین ایران و هند همزمان با اوجگیری شیوع کرونا، دولت از آژانس‌های مسافرتی خواسته بلیط نفروشند. هر کسی میدید علی و اینو متوجه میشد از فاصله 2 متری چشش قشنگ برهم کرده، مویرگای داخلش قشنگ معلوم سرخ و هر یکی دو ساعت هم خوناب یا چک میومد از کنار چشمش. روایت همبندی سابق علی یونسی از وضعیت او. یک سال بعد از بازداشت دو دانشجوی المپیادی دانشگاه نه دادگاه رفتند نه وکیلشان را دیدند. و سه اسکار برای سرزمین خانه بدوش ها. برای اولین بار جایزه بهترین کارگردان به یک زن رنگین پوست رسید. شصت دقیقه زنده از بی بی سی در لندن. یک فایل صوتی از حرفهای محمد جواد ظریف وزیر خارجه ایران که به رسانه‌ها درز کرده طوفانی از واکنش‌ها را در پی داشته. در میان این واکنش‌ها کنایه مایک پومپئو وزیر خارجه پیشین آمریکا. او گفته که کشتن قاسم سلیمانی اقدامی فوق‌العاده بود و اگر باور نمی‌کنید به حرفهای جواد ظریف توجه کنید. این فایل صوتی روایتی دست اول از رابطه دولت و سپاه پاسداران در ایران است، روایتی که گویا قرار نبوده پخش شود. بر اساس این گفته ها نظامیان در ساختار جمهوری اسلامی برای دولت به معنای واقعی کلمه پشیزی ارزش قائل نیستند، نظامیانی که به دولت روسیه نزدیکتر هستند تا دولت ایران. این فایل صوتی چقدر تصورها از پشت پرده مناسبات قدرت در جمهوری اسلامی را تغییر داد؟ آیا این حرفهای محمد جواد ظریف سندی است بر اینکه ساختار سیاسی در ایران شبیه دولت‌های نظامی در میانمار، مصر و پاکستان است؟ بیشتر در این باره حرف می‌زنیم. اول گزارشی از کیوان حسینی. نزدیکی تهران و مسکو خبر تازه‌ای نیست. رئیس جمهوری این کشور تنها رئیس دولت اروپایی است که در این سالها با آیت الله خامنه ای دیدار کرده و بسیاری مسکو را شریک استراتژیک تهران در دنیای امروز می‌خوانند. اما در مصاحبه 3 ساعته محمد جواد ظریف که نسخه از آن به دست بی بی سی رسیده، وزیر خارجه ایران تصویری به کلی متفاوت از این رابطه ارائه می‌کند. روسیه چه زمانی موافقت کرد که آقای سلیمانی به سفر مسکو بره؟ وقتی دید برجام داره امضا میشه. وقتی برجام امضا شد. Today is an historic day. آقای ظریف از معماران اصلی توافق برجام است. توافقی که روسیه هم یک پایه مذاکرات طولانی مدت آن بوده. حالا وزیر خارجه ایران میگوید که روسیه برای جلوگیری از بهبود روابط ایران و غرب همه تلاشش را کرده تا برجام به نتیجه نرسد. روسیه در هفته آخر امضای برجام، همونجوری که اون عکس رو اگر ببینید که وزیر خارجه روسیه در عکس نیست، حد اکثر تلاشش رو کرد که برجام به نتیجه نرسه. این حرفا رو حتما نمیتونید هیچ وقت منتشر کنید. خیلی حرفای مهمیه. بله. اما در نهایت در تابستان سال 94 تلاش‌های روسیه بی نتیجه میماند و طرفین مذاکره بر سر برجام توافق میکنند. بر اساس روایت آقای ظریف از اینجا مسکو به سراغ بازیگری دیگر می رود. قاسم سلیمانی، فرمانده وقت نیروی قدس سپاه پاسداران. او در پاییز سال 94 به مسکو سفر کرد. سفری که همیشه با روایت‌های اغراق‌آمیز طرفدارانش در هم آمیخته بود. بعد به من گفت آقای قاسم سلیمانی 2 ساعت و 20 دقیقه با آقای پوتین صحبت می‌کنه. تو دنیای سیاست همه میمونن که کیه 2 ساعت و 20 دقیقه با پوتین ملاقات کرده؟ باید یه حرفی داشته باشه برای گفتن.
باید مطالب اینقدر جذاب باشه که آقای پوتین 2 ساعت و 20 دقیقه از وقتش رو بذاره. بر اساس روایت رسمی تا امروز، سرلشکر سلیمانی ولادیمیر پوتین را قانع کرد که در جنگ سوریه به حمایت از بشار اسد وارد شود. ابتکاری که همواره در تبلیغات رسانه‌ای ستایش شد. و البته ورود مسکو به تحولات خاورمیانه از حمایت آیت الله خامنه‌ای هم برخوردار بود. تا جایی که آقای پوتین به قهرمان بعضی از روزنامه‌های تهران تبدیل شد. اما روایت جدید آقای ظریف به کلی با آنچه تا امروز گفته شده متفاوت است. آقای ظریف گفته که در بهمن سال 93 قاسم سلیمانی درخواست کرد که به مسکو سفر کند. اما روسیه با این دیدار موافقت نکرد و در خرداد ماه سال بعد روسیه در مذاکرات برجام سنگ اندازی کرد. در هفته های آخر که دیدن برجام داره به نتیجه میرسه شروع کردن پیشنهادهای جدید دادن. البته در همان زمان به گفته او بشار اسد دیگر از وضعیت شکننده خارج شده بود. سرانجام به رغم مخالفت‌های مسکو در 10 تیر ماه 94 برجام به نتیجه می‌رسد و همان زمان وقتی وزیر خارجه روسیه به کشورش باز می‌گردد با انتقادهایی روبرو می‌شود. آقای ظریف معتقد است تحولاتی از این زمان تا دی ماه رخ داده که با هم بی ارتباط نیستند. اما قبل از آنها او یادآوری می‌کند که دخالت نظامی روسیه در سوریه از 10 شهریور سال 94 به شکل رسمی آغاز شد. در مهر ماه این سال آسمان ایران در اختیار ارتش روسیه قرار می‌گیرد تا از آنجا حملاتش را انجام دهد. اتفاقی که از نظر آقای ظریف هیچ ضرورتی نداشته. روسیه می‌توانست از دریای مدیترانه سوریه را بزنه. بندر طرطوس بزنه. چون اونجا بالاخره روسیه ابرقدرته، موشک قاره پیما داره. چرا از روی ایران زد؟ چرا هواپیماهای روسیه از روی ایران پرواز کردن؟ اینا همه مال بعد برجام، همه هم نقض قانون اساسی بود. و بالاخره در آذر سال 94 ولادیمیر پوتین حاضر می شود با قاسم سلیمانی ملاقات کند، ملاقاتی که از نظر آقای ظریف به توافق برجام بی ارتباط نیست و از اینجا بر تعداد نیروهای نظامی ایرانی بر روی زمین در سوریه افزوده می شود. بعد از بازگشت سرلشکر سلیمانی از مسکو و در آستانه آغاز اجرای برجام در دی ماه، ابتدا به سفارت عربستان حمله می شود و 10 روز بعد ملوانان نیروی دریایی آمریکا توسط سپاه پاسداران در خلیج فارس دستگیر می شوند. درست 4 روز قبل از آغاز اجرای برجام. وزیر خارجه ایران معتقد است که توالی این اتفاقات تصادفی نیست و آنچه رخ داده تلاش هایی بوده برای به نتیجه نرسیدن برجام و جلوگیری از عادی سازی روابط ایران و غرب، هدف مهمی که به گفته او مسکو به دنبالش بوده و فرمانده سپاه قدس هم در همدستی با ولادیمیر پوتین برای رسیدن به این هدف تلاش کرده. کیوان حسینی، بی بی سی. در مورد اظهارات آقای ظریف در زمینه ایران و روسیه بیشتر صحبت میکنیم با استاد مطالعات منطقه‌ای دانشگاه ملی اوراسیا، ولی فعلا اجازه بدید که کمی متمرکز بشیم بر روی ابعاد داخلی ماجرا در گفتگو با دو کارشناس، عبدالرضا داوری مشاور وزیر کشور دولت محمود احمدی نژاد در تهران و همینطور مهدی گلرو فعال سیاسی از سندویکن سوئد. ما سال اول رو از آقای داوری میپرسم. آقای داوری، این فایل صوتی چقدر تصویرها از پشت پرده قدرت رو در ایران روشن‌تر کرد؟ من خدمت شما جناب آقای موسوی، خانم گلرو و بینندگان محترمتون عرض ادب و سلام دارم. من این فایل رو به دقت دوبار گوش کردم از دیروز. به نظرم میرسه که کاملا یک مجموعه از اطلاعات مهندسی شده، تحریف شده و جهت دار برای مقاصد انتخاباتی و انتقال مجموعه ای از پیام های مشخص به بخشی از طبقه متوسط جامعه طراحی شده. در این پیام ها اینگونه الغا میشه که سیاست خارجی جمهوری اسلامی تحت گروگان روسیه هست و شکست برجام در سالهای اخیر ناشی از نوع کنش های روسیه در عرصه در واقع سیاست خارجی و مذاکرات ایران و گروه پنج علاوه یک بوده. ببینید، برای من عجیب نبود. آقای دکتر محمد جواد ظریف، فارغ التحصیل دانشکده جوزف کوربل در واقع امریکا هستند
اگر به سوابق این دانشکده مراجعه بفرمایید، این دانشکده دیپلمات هایی رو تربیت کرده که همشون در کشورهاشون منافع غرب رو نمایندگی و پیگیری میکرده. بسیار خب، پس شما تصور میکنید که موضوع در حد زیادی انتخاباتیه. خانم گلرو، شما چی فکر میکنید؟ چقدر آنچه که گفته شد تصویر دقیق تری از پشت پرده سیاست در ایران برای شما داشت؟ منم سلام عرض میکنم خدمت شما و همه هموطنان عزیزم آقای داوری. فکر نمیکنم که خیلی چیز جدیدی در واقع گفته شده باشه، به خاطر اینکه مشخص بارها رؤسای جمهور و خود آقای روحانی و بقیه هم در مورد اینکه چقدر ناتوان هستن و چقدر دولت در سایه قدرت داره در مورد هواپیمای اوکراینی و زدن موشک به هواپیمای اوکراینی، این رو میدونستیم، مشخص بود که اساساً سپاه مسئولیتش رو به عهده داره و سپاه قرار رو تصمیم بگیره. یه خبری در این حد که حالا به هر حال به من گفتن برو توییت بزن، توی کلیت ماجرا که ما میدونستیم مسئولیت مسئله با سپاه هستش و نهادهای بالاتر، کاملا مشخص بوده. در مورد عاجز بودنش و ناتوان بودنش در حوزه سیاست خارجی صحبت شد که ما میدونستیم که سپاه قدس چقدر تاثیر داشته، سلیمانی به ویژه بعد از مرگش مشخص شد که چقدر اثرگذار بوده توی روابط بین المللی، و من خیلی این رو نمیبینم که حالا بحث جدیدی بخواد توی این صحبت ها مطرح شده باشه. و فقط چیزی، البته این هم عجیب نیستش، ولی همین مسئله این که به نیروهای امنیتی به دنبال این هستند که کسی که این فایل صوتی رو در واقع به دیگران رسونده رو پیدا بکنن و این خبر امروز منتشر شده بود، این واقعا مسئله هست که باید بهش توجه کرد که این فایل صوتی چند ساعته اومده، حرفایی که زده شده. و الان مهمترین مسئله به نظر میاد برای نهادهای امنیتی اینه که چطور خارج شده و اون فرد رو پیدا کنن و بازداشت بکنن. طبق معمول به نظر میاد که همیشه به همینجا میرسه مثلا. آقای داوری، اگر موضوع انتخاباتی باشه چه نفعی آقای ظریف برده از این گفته ها؟ جناب موسوی، شخص آقای ظریف در این پروژه ذهب شد و در واقع ایشون به اعتقاد من فرصت های انتخاباتیش رو با توجه به اینکه اون شاخصه های مدیر بودن و مدبر بودن رو باید کاندیدای ریاست جمهوری داشته باشن، ایشون دیگه این ویژگی رو از نظر شورای نگهبان قاعدتا نخواهد داشت، چون یک اطلاعات در واقع بسیار خاصی رو ایشون نتونستن حفاظت کنن و از مسیر ایشون منتشر شده. اما جریان نزدیک به دولت آقای روحانی که در سال 92 پرونده هسته‌ای رو در واقع موضوع انتخابات قرار دادن و به معیشت مردم گره زدن، در این فایل صوتی در واقع این بار در واقع سیاست‌های منطقه‌ای جمهوری اسلامی رو به معیشت مردم، به موضوع تحریم و مذاکرات گره زدن و این رو در واقع به یک موضوع مورد تعارض در انتخابات 1400 تبدیل خواهند کرد. خانم گلرو، شما چی فکر میکنید؟ در مورد انتخاباتی بودنش و اگه به نفع ظریف باشه، خب خیلی بحث هستش که چقدر از این حرفا میتونه به نفع ظریف باشه، چقدر میتونه به ضررش باشه، و حالا اینکه نهادهای امنیتی چه عکس دادن ولی ممکنه نشون بدن، خیلی صحبت شده در موردش. چیزی که من فکر میکنم شاید بد نباشه که بهش توجه بکنیم اینه که اساسا با توجه به میزان خشم و نفرتی که بخش زیادی از جامعه نسبت به جمهوری اسلامی داره، وقتی که فردی در مقابل حکومت ضعیف به نظر میرسه، ناتوان به نظر میرسه، ممکنه که کمی ایجاد جذابیت بکنه در بخشی از جامعه. البته که این رویکرد نسبت به گذشته بسیار متفاوت شد، یعنی ما خیلی با اون زمانی که مثلا کاندیدایی میومد و قطره اشکی میریخت و یه دفعه احساسات همه جریحه دار میشد که خب چقدر مظلومه در برابر کل سیستمی که در واقع داره این ظلم رو میکنه، اون نگاه دیگه خیلی تغییر پیدا کرده و تعدیل شده. اما همچنان به هر حال کسی که در مقابل جمهوری اسلامی به نظر ناتوان بیاد و اینطور صحبت کنه، ممکنه که حداقل های از جذابیت رو داشته باشه برای بخشی از جامعه. ولی میمونه دیگه بحث رد صلاحیت یا تایید صلاحیت که اون به نظر میرسه که در بیت آقای خامنه ای تصمیم گرفته میشه و هر کسی باید بره اول اونجا اجازه بگیره که آیا اصلا اعلام نمایندگی، اعلام کاندیداتوری بکنه، مثل حسن خمینی و دیگران که تصمیم گیری در واقع حتی نه در شورای نگهبان، قبل از اون در بیت آقای خامنه ای تصمیم گیری میشه. آقای داوری، گفته میشد ممکنه ایران به جایی برسه که نظامیان تمام امور رو در حیطه اختیار خودشون قرار بگیرن، کاملا مسلط بشن. وقتی وزیر خارجه
خودش اینطوری حرف میزنه که گویا عامل یا گوش به فرمان فرمانده سپاه قدس بوده. آیا ایران در حد یک حکومت نظامی از نوع حکومت‌های نظامی که در برمه حالا یا میانمار، پاکستان یا مصر و حتی در نمونه‌های خیلی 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 شدیدش در کره شمالی سراغ داریم سقوط نمی‌کنه؟ نه اینطور نیست. ببینید این تصویری هست که مخالفین جمهوری اسلامی ارائه میدن. شما ببینید بدنه کارشناسی دولت یک بدنه بسیار بزرگه. نکته ای که در واقع اطلاعات تحریف شده و جهتداری که در صحبت‌های آقای ظریف هست، گویی دیپلماسی فقط یک امر مرتبط با مذاکره و گفتگوه. ببینید الان ارتش آمریکا بزرگترین پشتیبان دیپلمات‌های آمریکا در سطح جهانه. الان سنتکام در منطقه خاورمیانه سیاست‌های خارجی آمریکا رو توی ولی خب آقای ظریف میگه که این برعکسه، یعنی دیپلماسی در خدمت نظامیان قرار گرفته، نه اینکه اینطور نیست نظامیان در خدمت دیپلماسی باشند. نه این روایت آقای ظریف کاملا یک روایت جهت داره. من ابتدای عرایزم گفتم ببینید جمهوری اسلامی حضورش در سوریه کاملا بر پایه منافع ملی ایران و بر پایه اقتصاد سیاسیه. ببینید روسیه و ایران در موضوع انتقال گاز به اروپا به یک وحدت راهبردی دست پیدا کردن که یک خطمش انحصاری رو توی این زمین ایجاد بکنن و جمهوری اسلامی از این مسیر سالیانه ده ها میلیارد دلار منتفع شده. اینا نکاتی است که بیان نمیشه در سیاست ده ها میلیارد دلار. بله در سالهای اخیر ده ها میلیارد دلار از محل انحصار انتقال گاز از مسیر خط در واقع عراق سوریه به سمت اروپا این کنترل رو در واقع روسیه تونسته ایجاد بکنه و در این مسیر در واقع ایران مهمترین متحد روسیه است. ببینید ایران و روسیه پروژه مشتری که غیر از سوریه ندارن. بسیار خوب. یعنی پروژه پس اگرم منفعتی از ناحیه گاز ایجاد شده باشه خودتون هم میگید که اون منفعت به جیب روسیه رفته. ولی خب حالا روسیه و ایران ببینید ایران با حضور روش در سوریه اجازه نداد تا قطر و عربستان امکان پیدا کنن تا گاز را از سوریه عبور بدن. خانم گلرو شما گفتید که خیلی حرف تازه‌ای بیان نشده در این فایل صوتی، ولی تا این حد شما میدونستید که مثلا وزیر خارجه اطلاع نداره که چه تعداد هواپیمای ایران ایر مثلا به سوریه انجام میشه، یا شما میدونستید که وزیر خارجه ضربه هایی که به نیروهای ایرانی در سوریه وارد میشه رو از زبان آقای کری شنیده؟ نه قطعا به هر حال یک اطلاعاتی شبیه این هستش که اطلاعات جزئی باشه. بنده در مورد کلیت ماجرا و اینکه دولت در واقع نقشی نداره، نقشش خیلی کم هستش و دولت در سایه و به ویژه سپاه مسئولیت کشور رو به عهده داره، می‌خواستم اشاره بکنم که خب قبلا هم در موردش صحبت شده. من فقط در مورد بحث سپاه نکته‌ای رو عرض کنم خدمتتون. آقای داوری فکر می‌کنم که خیلی نمی‌خوام ورود کنم به مسئله سپاه به خاطر اینکه اون وقت بحث بودجه‌هایی که بعد از 88 چندین برابر شد مطرح میشه، ولی ایشون ترجیح در رقم‌های دیگه‌ای رو اشاره بکنن. بیش از 4000 میلیارد ریال بودجه سپاه در 88 بوده، ولی بعد از اون 95 میبینیم که بیش از 200 خورده هزار میلیارد ریال میشه بودجه سپاه. شما نمیتونید توی همچین وضعیتی بگید که خب این اختاپوس سپاه دستش رو ببینید، اصلا رقم خیلی عجیبه، میزان رشدش خیلی عجیبه، این همه افزایش در بودجه سپاه. این فقط چیزیه که در اسناد منتشر شده. بماند که چقدر حالا قرارگاه‌های مختلف بودجه های رو دارن و اسلحه دارن و جایی که پول هست و اسلحه هست و حمایت شخص اول مملکت هستش، به نظر میرسه که تمام کشور رو در دست میگیره و یه عده‌ای هم در واقع این وسط از آب گلالود ماهی میگیرن و میرن سراغ رویکردهای سنتی و در واقع قرن بیستمی توسعه و میگن که توسعه اقتدارگرا الان به درد ایران میخوره و یک سپاهی بیاد، یک نظامی بیاد روی کار، شاید بتونه وضعیت کشور رو تغییر بده. اینها به نظر من همه در یک روند و پشت هم یه پازلیه که داره چیده میشه به خاطر اینکه ایران رو ببره به سمت اقتدارگرایی از طریق نهادهای نظامی به ویژه سپاه. بله آقای داوری، با چنین اوضاع و احوالی که میبینیم و حرفایی که آقای ظریف زده، اصلا میشه به این انتخابات امید بست؟ یعنی کسانی که میرن بخوان رأی بدن آیا واقعا باید امیدی داشته باشن که یک دولتی بر سر کار بیاد که نقش و نفوذی هم داشته باشه؟
آقای موسوی، من اول یه نکته رو در واقع دیس اینفورمیشنی مطرح شد در صحبت‌های خانم گلرو. ببینید نسبتی که ایشون بین رشد بودجه سپاه از سال 88 تا 95 میگن، این نسبت رو باید با سایر بخش‌های بودجه هم در نظر گرفت و دقت کرد که در همین فاصله زمانی نرخ دلار در واقع بیش از 4 برابر شده و طبیعی هست که بودجه دستگاه‌های مختلف هم با تناسب در واقع بخش‌های مختلف رشد می‌کنه. نکته دوم، ببینید امروز ایران در وضعیت بی‌دولتی قرار گرفته. تمام نظرسنجی‌ها نشون میده که مردم ایران به دنبال بازتولید قدرت هستند و دولت رو در قامت در واقع مجموعه‌هایی دنبال می‌کنن که بتوانند این وضعیت بی‌دولتی رو در واقع این مسئله رو حل بکنن. آخرین نظرسنجی ایسپا نشون میده که برخلاف دوره‌های قبل بیش از 70% ایرانی‌ها دیگه به گزاره‌هایی مثل رئیس جمهور نظامی حساسیت و مخالفتی ندارن. من اعتقاد دارم که ما راهی جز در واقع ایجاد یک دولت مقتدر و توسعه‌گرا برای حل مسائل امروز ایران نداریم و باید از همه ظرفیت‌های کشور از جمله سپاه برای توسعه کشور استفاده بکنیم. البته آقای داوری، این اعداد ارقامی که شما اشاره کردید رو ما در منابع مستقل ندیدیم، در ایران امکان نظرسنجی مستقل هم وجود نداره. خانم گلرو، شما چی فکر میکنید؟ آیا فضا به سمت اقتدار بیشتر نظامیان در حال حرکت؟ اصلا با این حرفا اصلا میشه گفت که حوزه خارج از اقتدار نظامیان هست که بعد اینها بخوان اون رو اشغال بکنن؟ قطعا به ویژه بعد از 88 ما مشخصا میبینیم که سیستم سپاه و اختاپوس سپاه هر روز بخش بیشتری از جاهای مختلف و یعنی شما فقط سیاسی در نظر میگیرید، میگیم که خب نظامیان قرار نبود وارد فضای سیاسی بشن، که الان به جایی رسیدیم که کاندیدا میخوان بدن. اقتصادی که دیگه از هرالمن الشمس قرارگاهایی که وجود داره، قراردادهایی که بسته میشه، بخش فرهنگی هم که با بحث اوج و بقیه رسانه‌ها که شما الان به ندرت فیلمی سریالی چیز رو میبینید که اسم اوج نباشه، یعنی اساساً هیچ عرصه‌ای رو برای بقیه خالی نذاشته سپاه و همه جا حضور خیلی پررنگی داره و متاسفانه بسیاری افراد، چه کسانی که مخالف جمهوری اسلامی هستن چه طرفداران جمهوری اسلامی، ادعی در این دارن میدمن که توسعه اقتدارگرا رو تشویق بکنن، بحث‌های نگرانی‌هایی در مورد این مسئله رو بیان بگن، در صورتی که چه آقای داوری چه بسیاری دیگر از دوستانی که حداقل من میدونم که پادشاهی خواه نیستم و سلطنت طلب نیستم، از اونها میپرسم که آیا ما یک دیکتاتوری توسعه‌گرا به معنی واقعی تو دهه 50 در ایران تجربه نکردیم؟ خب همون میتونست باشه، ولی به دنبال دموکراسی و به دنبال مطالبات توسعه سیاسی مردم به دنبال این بودن و تغییرات شکل گرفت و حالا تلاش کردن. حالا امروز ما بخوایم بریم به، من واقعا خواهش میکنم که توسعه به مثابه آزادی که کتابی نیستش که خیلی جدید باشه رو این دوستان بخونن، ببینن که این رویکردهای توسعه گرایی که بر مبنای کره جنوبی و کشورهای دیگه هستش، واقعا دوره این رویکردهای توسعه برای دهه، برای قرن گذشته است و برای امروز نیستش. هر دو میهمان 30 ثانیه وقت دارن که نتیجه گیری هم از گفتگو بکنن. آقای داوری بفرمایید. ببینید من انتهای عرایزم میخوام به این نکته تاکید کنم که اولا فایل آقای ظریف کاملا یک جهتگیری انتخاباتی داشت و حراس در واقع نیروهای نزدیک به دولت از تغییرات اساسی هست که در سال 1400 در دولت اتفاق میفته و اقبالی هست که مردم به ظهور یک دولت مقتدر توسعه‌گرا در ساختار جمهوری اسلامی، این اقبال رو بروز دادن و این تغییرات بر این مبنا از نیمه امسال در واقع در ایران شروع خواهد شد. خانم گلرو 30 ثانیه لطفاً. خواهش میکنم. من فکر میکنم که بله، من هم مدافع یک دولت مقتدر توسعه‌گرا هستم، ولی دولت مقتدر رو دولتی میدونم که با مشارکت حد اکثری شهروندهایی که آزادی دارن در بیان عقیدهشون شکل میگیره، نه در این که یک حکومت نظامی شکل بگیره، و امیدوارم که هیچ وقت اون روز رو در ایران نبینیم که حکومت نظامی در واقع شکل گرفته باشه. حداقل الان به چشم نمیبینیم و نگرانش هستیم، ولی امیدوارم اون روز رو واقعا نباشیم و نبینیم که حکومت نظامی در ایران شکل گرفته. ممنونم از مهدی گلرو، فعال سیاسی از سندویکن سوئد، و عبدالرضا داوری، مشاور وزیر کشور دولت محمود احمدی نژاد از تهران.
انتشار فایل صوتی مصاحبه وزیر خارجه ایران واکنش‌های زیادی به دنبال داشته. از شما خواسته بودیم نظرتون رو درباره حرف‌های آقای ظریف در این مصاحبه برای ما بفرستید. چند نمونه رو با هم بشنویم. آقای قاسم سلیمانی جز جنایت و غارت ثروت ملی چیز دیگه‌ای بلد نبود. درست رژیم اومد با تبلیغات پوپولیستی از این شخص به عنوان قهرمان ملی یاد کرد یا سردار جنگ یاد کرد. خب ما در تاریخ داریم، در تشییع جنازه آقای استالین هم صدها نفر زیر دست و پا کشته شدن، ولی بعدها از آقای استالین به عنوان جنایتکار و خائن یاد برد تاریخ. دقیقاً آقای قاسم سلیمانی هم همچین شخصیتی رو داره. آقای ظریف هیچ استقلال فکری و یا اجرایی رو نمیتونه داشته باشه. ایشون حالت نمادین میتونه در وزارت خارجه صاحب پست باشه، وزیر باشه، ولی در پشت پرده دولتی هست که محوریت این دولت با بیت رهبری و سردارای سپاه اداره میشه. کار ایشون کار غیر اخلاقی بود. ایشون میخواد از یک سو تنور انتخابات را برای سپاهی‌ها داغ کنه و از طرفی مسئولیت پذیر خودشون رو متوجه دیگران کنه. در واقع ظریف اینجا نقش سوپاپ اطمینان حاکمیت رو ایفا میکنه. این فایل در این زمان میتونه یک پیام به طرفداران محافظه‌کاری در ایران باشه که بهتره که عقب بنشینن تا محرمانه ترین اسناد دیگر رو ما انتشار ندیم که کل حکومت و وقایعش بیشتر از این پیش مورد سوال قرار بگیره و در این وضعیتی که اعتراضات به اوج خودش رسیده مردم خشمگین تر هم بشن و اوضاع رو بیشتر از این خرابتر کنیم. میتونه برای این باشه که اصلاح طلبانی که قدرتشون رو در معادلات سیاسی افت شدیدی پیدا کرده، حالا چه در شورای نگهبان که حالا اجازه نمیده که اینا وارد بشن و چه پایگاه اجتماعیشون پایین تر اومده تو دوره آقای روحانی، پایگاه اجتماعیشون رو تقویت کنن با این و اینکه باور دارند مردم میدان رو انتخاب کردن و نظرسنجی میزان محبوبیتی که اشاره کردن رو تایید حرفشون میدونست و اختیارات شهید سلیمانی و همه هزینه هایی که برای میدان شده رو نتیجه سیاست میدان و همون انتخاب خود مردم میدونست. این حرف ایشون خیلی شبیه سکانسی از فیلم داونفال هست که در اون یکی از افسرهای آلمان نازی به اسم جوزف گوبلز درباره ادامه مقاومت بیفایده و کشته شدن مردم بیگناه میگه که مردم خودشون ما رو انتخاب کردن و این مردم دارن نتیجه انتخابشون رو میبینن. من فکر می‌کنم این پخش یه همچین فایلی در این تایم یک کار هوشمندانه از تیم دولتی بوده، از تیم حالا دولت اسم نمیبرم که کی، ولی این خواسته اونها بوده که تو این تایم این فایل افشا بشه تا جلوی فشارهایی که قراره به مذاکرات که این هفته قراره دوباره از سر گرفته بشه، جلوی اون فشارها گرفته بشه که به تیم مذاکره کننده فشار نیارن. همه نقطه کورا انگار روشن شد. خب روسا معروفن و هیچ وقت دلشون برای ما نسوخته و دلشون برای هیچ کس نسوخته و در واقع همیشه دوست داشتن یه کشور ضعیفی باشیم این پایین که خیلی خلوتشون باشه، هر کاری دلشون میخواد بکنن. ظریف میگه که آقای سلیمانی همه کاره بود. اولا که بر کسی پوشیده نبود، ایشون علناً وزیر امور خارجه بود، علناً وزیر نفت بود و نفت رو میفروخت و یکی یکی وزارتخونه ها رو داشت از چنگ دولت در می آورد. احمد وخشیته استاد مطالعات منطقه‌ای دانشگاه ملی اوراسیا از مسکو با ما هست. آقای وخشیته، گویا شما معتقدید که حرفای آقای ظریف درباره سپاه و روسیه خیلی درست نیست، چه دلیلی دارید؟ سلام عرض میکنم خدمت شما و بینندگان محترمتون. من گمان میکنم که آقای ظریف همونطوری که یک بار هم پیشتر خودشون گفته بودن که ما خودمون انتخاب کردیم که چطور زندگی بکنیم، ایشون انتخاب کردن که یک دیپلماسی ریاکارانه رو پیش بگیرن، به این معنی که به هر حال ایشون در دوره 8 سال وزارت خودشون بیشتر از 30 چند بار به مسکو سفر کردن، مدعی بودن که روابط در دوره ایشون بالاترین میزان رو طی 550 سال گذشته داشته. البته خب
بدون اینکه ارائه بدن هیچ مشخصه ای رو، و در واقع به این تاکید کردن که روسیه سبب شد که ایران وارد بشه به بحث سوریه. اما اگر ما نگاه بکنیم میتونیم به این موضوع توجه داشته باشیم که نیروهای ایران از در واقع نیروهای سپاه از سال 91 وارد سوریه شدند و مشخصا افرادی که از این نیروهای نظامی سپاه کشته میشن در ایران مؤید همین موضوع هست. و بعد از اون زمانی که بحث در واقع جنگ به دامنه عراق کشیده میشه، در سال 93 نیروهای سپاه وارد عراق هم میشن. اما مشخصا دیداری که آقای سلیمانی با آقای پوتین داشتن این برمیگرده به تابستون سال 94، و نکته ای که اینجا وجود داره نه اون چیزی صحیح هستش که طرفداران آقای سلیمانی مطرح میکنن و نه اون چیزی که امروز آقای ظریف اون رو مطرح میکنه. اون چیزی که بیشتر از رسانه‌های روسی مشخص هستش، آقای سلیمانی دیداری داشتن با آقای پوتین، دو بار دیدار شکل گرفته و در این دیدار که فرماندهی نیروی هوایی روسیه هم حضور داشته، در واقع آقای سلیمانی از روسیه خواهش میکنه که به در واقع نبرد با تروریست‌ها و داعش اونها هم بپردازن، به این دلیل که بحث اهمیت افراطی‌گری رو مطرح میکنه که ممکنه اینها برگردن توی مناطق خود روسیه. اما بیشتر به نظر میرسه که چون گره‌ای افتاده بوده به کار ایران در اون زمان، و مشخصا ما میتونیم استناد بکنیم به عملیاتی که حالا موسوم هست از طریق سپاه به عملیات محرم که آقای همدانی و دیگران هم کشته میشن، ایران آقای سلیمانی تلاش میکنه روسیه رو بکشه به این سمت که بحث پرواز ممنوع رو هم لغو بکنه. اما این وسط یک اتفاق وجود داره و اون سفر آقای پوتین به ایالات متحده هست و دیداری که با آقای در واقع رئیس جمهور وقت در واقع ایالات متحده آقای اوباما داشتن و اونجا این ائتلاف اساسی شکل میگیره. خب آقای بخشیت، اتفاقی که در دیدار بشار اسد در تهران افتاد روایت آقای ظریف رو تایید میکنه که گویا او به حاشیه رانده شده بود. آقای ظریف کسی است که میگه من در متن گفتگوها بودم، از پشت پرده حوادث خبر دارم، ولی من و شما شاید بیشتر از رسانه ها این چیزها رو میشنویم. من گمان میکنم که آقای ظریف خیلی نمیتونن، من یعنی بزرگترین احساس من این هستش که آقای ظریف صحبت هاشون بیشتر بر اساس ریاکارانه هست و همون موضوعاتی که در واقع شاید آقای پومپئو گفتن که به ایشون حالا اون نسبت مالکش اعظم رو دادن. من میخوام به این نکته عرض بکنم که آقای ظریف هم میخواد از همه چیز اطلاع داشته باشه، هم اگر ما به در واقع دیپلماسی آقای ظریف نگاه بکنیم دیپلماسی فعالی نبوده. یعنی اگر ما نگاه کنیم آقای ظریف چند بار به سوریه اساسا سفر داشته، یا آقای ظریف اگر در رابطه با چین رو بخوایم نگاه بکنیم ما میبینیم که بعد از برجام اصلا ما یک سال خورده در چین سفیر نداشتیم. در رابطه با همین روسیه اگر که واقعا عزمی وجود داشت که این همه حمایتی که در واقع اعلام میشه که روابط رو می‌خواستن به سطح خیلی عالی برسونن، و آقای ظریفی که توی این 30 چند باری که اومده مسکو همیشه توی فرودگاه به خبرنگار جمهوری اسلامی ایران میگه که روابط خیلی گسترده شده، پس چرا حجم روابط تجاری تر حداقل بین سال 92 تا 95 بسیار پایین‌تر از سال‌های قبل از خودش رسیده و الان هم همچنان در سطح همون سال‌های پیش از 92 هستش؟ دیدار آقای پوتین با آیت الله خامنه‌ای دیداری منحصر به فرد بود که در مورد اون بسیار گفته شده. حالا صرف نظر از آقای ظریف، چرا راز نزدیکی هسته سخت قدرت در ایران خصوصا سپاه پاسداران با کرملین در چیه؟ من گمان میکنم که این موضوعی هست که از سمت ایران مطرح میشه. آقای پوتین در سفری که به تهران اومدن طی یک دیدار چند جانبه به تهران اومدن. اساسا آقای پوتین دیدار دو جانبه ای در ایران نداشتن، در حالی که همین آقای پوتین وقتی که آقای روحانی سال اردیبهشت در واقع 96 به مسکو اومد، سال بعدش هم پادشاه عربستان هم به مسکو اومد. آقای پوتین در پاسخ به پادشاه عربستان مشخصا دیدار چند روزه ای رو به عربستان داشتن. اما در رابطه با ایران ما نمیتونیم بگیم که این توجه خیلی ویژه‌ای داشته. بیشتر به نظر من برمیگرده به پروپاگاندایی که در خود جمهوری اسلامی وجود داره و اساساً میخواد خیلی موضوعات رو استراتژیک نشون بده. اما به نظر میرسه که دایره همکاری‌های ایران و روسیه در موضوع سوریه به واسطه در واقع جلسه‌ای که آقای سلیمانی و آقای پوتین داشته در اون مقطع همکاری‌های تاکتیکی بسیار جدی شکل گرفته.
اما حداقل طی همین دو سال اخیر که بحث صلح سوریه مطرح شده و زمانی که دیگه آقای سلیمانی هم نیستش و بحث بازسازی مطرح شده، ما ملاحظه می‌کنیم که اهمیت و جایگاه جمهوری اسلامی رفته رفته داره کاهش پیدا می‌کنه و حتی کشورهای دیگه‌ای مثل امارات و قطر دارن سهم بیشتری رو در بازسازی سوریه ایفا می‌کنن. ممنونم از احمد وخشیته، استاد مطالعات منطقه‌ای دانشگاه ملی اوراسیا از مسکو با ما. محمد جواد ظریف در بخشی از فایل درس کرده به سرنگونی هواپیمای اوکراین با موشک‌های سپاه پاسداران اشاره کرده و گفته که از او خواستند این موضوع را تکذیب کند. چهارشنبه صبح اوکراینی رو زدن دیگه. سحرگاه. من ظهر جمعه رفتم جلسه ویژه‌ای که در دبیرخانه شورای امنیت گذاشته بودن. عرض کردم که خب حالا دنیا داره میگه موشک خورده به این. اگر واقعا موشک خورده بگین ما ببینیم چجوری میتونیم علاجش کنیم. خدا شاهده آنگونه با من برخورد کردن که انگار من کفر ابلیس گفت. آرش جمشیدی، برادر شادی جمشیدی که مسافر هواپیمای اوکراین بود، از تورنتو کانادا با ما هستند. آقای جمشیدی، این حرفای آقای ظریف چقدر برای شما تازگی داشت؟ با سلام. برای ما تازگی نداشت. ما خیلی وقت هستش که داریم شواهدی رو ارائه میدیم، مدارکی رو ارائه میدیم به مراجع بین‌المللی، به مراجع حقوقی و سازمان‌های مختلف که این دقیقاً یک جنایت سازماندهی شده و برنامه ریزی شده بوده. اینطوری که آقای ظریف داره پرونده رو نشون میده و بررسی میکنه و فاش میکنه کاملا مشهوده که یک جایی، همون شاید میدانی که ایشون اشاره میکنه یا میتونه جایی در روسیه باشه یا جایی در شورای امنیت ملی، یک جایی برنامه ریزی کرده و از ایشون هم به طور سرزده درخواست کرده که بیاد و چیزی رو که به ایشون دستور داده شده این بوده که شما باید بری و این موضوع رو لاپوشانی کنی. و ما بلافاصله میبینیم که آقای ظریف بدون در نظر گرفتن جایگاه خودش، اون چیزی که تازگی داره این هست که وزیر امور خارجه کشوری در حالی که الان هنوز مسئولیت داره میاد و انکار میکنه که رفتار خودش و مسئولیت اخلاقی خودش در قبال تصمیماتی که گرفته میشه رو، و بلافاصله از ایشون ما میبینیم توییت هایی که دیگه در تاریخ هم مونده که بازگذاشتن آسمان ایران علت فنی و سیاسی داشته. این علت فنی و سیاسی چیه؟ این رو باید روشن بفهمه. شما در میانه یک دادخواهی هم هستید، این نکاتی که بیان شده آیا به دادخواهی شما کمکی میکنه؟ قطعا این کمک خواهد کرد. اینها هم علاوه بر شواهد و مدارک و مستنداتی که تا کنون ارائه شده، اینها هم کمک کننده هست در دادخواهی ما. متاسفانه این ظاهرا برعکس شده، یعنی شما میبینید که یک دولتی، یک مجموعه‌ای که پنهان هم هست، یک تخلفی رو انجام میده در سطح بین المللی و میاد عزیز شما و آدمهای بیگناهی رو میکشه، از زندگی محروم میکنه و ما باید ثابت بکنیم که چه شواهدی هست که این یک جنایت بوده. در حالی که شما اگر به گزارش های ایران، به روند پرونده در ایران نگاه بکنید، بدون اینکه تا الان هیچ کدوم از خانواده ها، هیچ کدوم از وکلا، هیچ کدوم از مراجع بین‌المللی اصلا روندی رو در تحقیقات مستقل دیده باشند، روندی رو در دادرسی مستقلی دیده باشند، وکلاشون بتونن به پرونده دسترسی پیدا کنن، افراد بتونن مشخص بشن،
ما باید بریم و شواهدی رو جمع آوری بکنیم، خیلی تنها بدون حمایت حتی رسانه ها و خبرنگاران مستقلی که در مسئولیت اخلاقیشون بازگو کردن، جستجو کردن برای حقیقت هست، ما باید بریم اینها رو جمع آوری بکنیم و به مراجع حقوقی، مراجع بین‌المللی ارائه بدیم. ولی این کار رو خواهیم کرد و می‌کنیم و تا الان هم بسیاری از شواهد جمع آوری شده. این هم یکی از مدارکی که خواهد بود که کمک خواهد کرد و اثبات می‌کنه که ما که از ابتدا می‌گفتیم که این یک جنایت برنامه‌ریزی شده و سازماندهی شده هست و تروریستی بوده، بله، این رو اثبات خواهد کرد. ممنونم از آرش جمشیدی، برادر شادی جمشیدی که مسافر هواپیمای ساقط شده اوکراینی بود. با شدت گرفتن شیوع کرونا در هند، ایران دو روز پیش گفت پروازها به این کشور و برعکس را لغو خواهد کرد. با این حال تا صبح امروز آژانس‌های مسافرتی آگهی فروش بلیط به هند را در وبسایت‌های خود داشتند. سازمان هواپیمایی کشوری امروز بخشنامه‌ای به دفاتر آژانس‌های مسافرتی فرستاده که نسخه از آن به دست بی بی سی رسیده. در این بخشنامه از آنها خواسته شده به مسافرانی که می‌خواهند به هند بروند یا از آنجا به ایران بازگردند بلیط نفروشند. فرین عاصمی گزارش می‌دهد. نفس‌هایی که به شماره می‌افتند. اینجا در هند بیمارستان‌ها برای مبتلایان به کرونا جا ندارند. این وضعیت یکی از بیمارستان‌ها در دهلی است. تخت برای همه نیست. اکسیژن این روزها در هند کالای کمیاب و ارزشمند است. ذخیره اکسیژن بیشتر بیمارستان‌ها تمام شده. اتحادیه اروپا قرار است به هند اکسیژن بفرستد. اینجا در بازار آزاد اکسیژن می‌فروشند. مردم صف کشیدند تا شاید کپسولی به آنها برسد. اما اکسیژن کم است. بعضی از آنها ساعت‌ها در صف منتظر می‌مانند. در ماه مارس پارسال آمار رسمی مبتلایان صفر بود. در سپتامبر به نزدیک به 100 هزار مورد در روز رسید. حدود دو ماه پیش به زیر 50 هزار نفر ابتلا در روز رسید و امروز بیش از 350 هزار مبتلا به کرونا در هند شناسایی شدند. این پنجمین روز پیاپی است که بیش از 300 هزار مورد ابتلا ثبت می شود. تنها نقطه روشن در هند این روزها تزریق واکسن است. اینجا این مردم در صفای طولانی ایستادند تا واکسن بزنند. اما واکسن تمام شده. آنها که خوششانسند واکسن می زنند. با وجود وضعیت وخیم کرونا، امروز انتخابات بنگال غربی هم برگزار شد. وضعیت کرونا در هند با هر روز گذشته خرابتر می شود. الان من در دانشگاه هستم و می ترسم که بیرون برم. خیابون ها ویرونه شدن. اما حیف است که در همین حال چند تا حزب سیاسی داریم که برای انتخابات بنگال غربی تجمع سیاسی بزرگ برگزاری می کنند و هزاران مردم در اون شرکت می کنند. هند از کشورهایی بود که واکسن خود را تولید کرد. ایران قرار بود از هند واکسن بخرد، اما با شدت گرفتن سویه جدید ویروس کرونا در این کشور، صادرات واکسن به کشورهای دیگر متوقف شد. نخست وزیر هند میگوید این موج تازه کرونا کشورش را تکان داده. خیلی ها او را مقصر می‌دانند که بحران کرونا را به درستی مدیریت نکرد و اجازه داد که مراسم مذهبی و سیاسی برگزار شود. انتقادی که مشابهش متوجه دولت ایران هم هست. با اینکه از چند روز قبل درباره لزوم متوقف شدن پروازها از هند به ایران و برعکس هشدار داده می‌شود، یک نسخه از بخشنامه سازمان هواپیمایی کشوری خطاب به دفاتر خدمات مسافرتی به دست ما رسیده که تاریخ آن امروز دوشنبه است. در این بخشنامه از دفاتر مسافرتی خواسته شده از فروش بلیط به مقصد چند کشور از جمله هند خودداری کنند. بعضی از وبسایت‌های خبری صبح امروز از برقراری پرواز بین ایران و هند خبر داده و این آگهی‌ها را منتشر کرده بودند. در خصوص پروازهای کشور هند باید بگم که در حال حاضر هیچ گونه پرواز مستقیمی از تهران یا از ایران میشه گفت وجود نداره. فقط برخی پروازهای غیر مستقیم مثل هواپیمای امارات و قطر در حال انجامن که به صورت کلی فروش پروازهای کشورهای هند و پاکستان و چند کشور دیگه چه به صورت مستقیم و چه به صورت غیر مستقیم توسط آژانس‌های هواپیمایی و وبسایت‌های فروش آنلاین با توجه به بخشنامه سازمان هواپیمایی کشوری ایران ممنوع اعلام شده.
در خصوص خبری هم که در برخی رسانه‌ها منتشر شده بود مبنی بر فروش بلیت 131 میلیون تومانی، باید بگم که مشخصا بلیت پروازی که اشاره شده یک پرواز چند مسیری و غیر معقوله که مثلا در فرانکفورت توقف داره و طول پرواز بیش از 17 ساعت میشه که در تمام مواقع سال و در وضعیت عادی هم این مدل نرخ‌ها وجود داره. در زمان شیوع کرونا در ووهان چین، به رغم هشدارهای مکرر، پروازها بین ایران و چین تا مدت‌ها ادامه داشت. تجربه‌ای که نه تنها باعث شیوع کرونا در ایران شد، بلکه به بی‌اعتمادی به حکومت هم دامن زد. حالا بسیاری از پزشکان و فعالان مدنی به دولت هشدار می‌دهند که تجربه ووهان را تکرار نکند. فرین آسمی، بی بی سی. یک سال از بازداشت علی یونسی و امیر حسین منادی، دو دانشجوی المپیادی در ایران می‌گذرد، اما نه دادگاهی برای آنها تشکیل شده و نه آنها امکان ملاقات با وکلایشون رو داشتند. چندی پیش انجمن اسلامی دانشجویان دانشگاه صنعتی شریف در نامه‌ای سرگشاده خطاب به رئیس قوه قضاییه ایران نوشته که این دو دانشجو در یک سال گذشته از حقوق انسانی خود محروم بودند. مریم افشان گزارش می‌دهد. بیش از یک سال از بازداشتشان گذشته، علی یونسی و امیر حسین مرادی. هشتگ بیدادگاه در روزهای اخیر هزاران بار توییت و ریتوییت شد در حمایت از وضعیت این دو جوان دانشجو و برنده مدال‌های طلا و نقره در المپیاد نجوم. بسیاری از سازمان‌های حقوق بشری، چهره‌های سیاسی و مدافعان حقوق بشر خواهان آزادی این دو بودند. اما علی یونسی و امیر حسین مرادی بیش از یک سال است که در بند امنیتی 209 زندان اوین بلا تکلیفند. ماها از حق داشتن وکیل محروم بودند و در چند ماه گذشته که بالاخره توانستند وکیل انتخابی داشته باشند، هنوز موفق به دیدار با وکلایشان نشدند. حالا مشتبه حسینی که تیر ماه پارسال بازداشت شده و مدتی همبند علی یونسی بوده از او میگوید. با اینکه من 100 روز بعد از بازداشت علیو داشتم میدیدم، اتفاقی که یعنی هر کسی میدید علیو اینو متوجه میشد، از فاصله 2 متری چشش قشنگ برهم کرده، مویرگای داخلش قشنگ معلوم سرخ و هر یکی دو ساعت هم خوناب یا چرک میومد از کنار چشمش که دستمال همیشه همراهش بود پاک میکرد. هر شبم پزشک می اومد چند تا قرص بهم میداد، آنتی بیوتیک بود واسه اینکه چشمش عفونت نکنه. توی بند خیلی ها به علی مثلا میگفتن همکاری کن با اطلاعات، آزادت کنن و میگفتش که آخه کاری که نکردم و که نمیتونم قبول کنم. اینا از من چیزی میخوان که من اگه مثلا قبول کنم، اعتراف کنم به کاری که انجام ندادم، حکم اعدام منه، امضا دارم میکنم حکم اعدام خودم. گفتش که یه بار منو بردن لباس خودم رو پوشیدم و دوربین گذاشتم جلوم برای بحث اعتراف اجباری. میگفت اینقدر پروسه طولانی بود، یک روز کامل طول کشید و اون شخصی که حالا بازجویی میکرد و سوال میپرسید و اینا، میگفت روی یه سری جمله ها مثلا 10 بار کات میداد تا اون میگفت نه این لحنی که الان گفتی خوب نیستش، این لحنی که ما میخواییم باید باشه. قشنگ یعنی کارگردانی میکردن به قول معروف اون بحث اعتراف اجباری. تیر ماه سال گذشته انجمن اسلامی دانشگاه صنعتی شریف در گزارشی با این عنوان از دیدار این دو دانشجو در کاخ دادگستری با استادان و نمایندگان دانشجویی این دانشگاه در حضور نمایندگان قوه قضاییه نوشت. جلسه ای که انتقادهای زیادی را برانگیخت و گفته شد عملاً به جلسه بازجویی جمعی این دو دانشجوی جوان تبدیل شده. یه روز توی اون 9 روزی که من باش بودم، صبح زود بود که علی رو بردم و عصر غروب بود که اومد، خیلی کلافه بود، خیلی به هم ریخته بود و یه تایمی که گذشت بهم گفتش که منو بردن جلوی دانشجوهای شریف، مسئولین بودن انجمن اسلامی و اینا، که از من اقرار بگیرن و اعتراف بگیرن. برگشتن بهش گفتن که ما شکنجه نکردیم، گفتی شکنجه کردیم، گفته که من تو انفرادی، علی چند بار به من گفت که من تو انفرادی که بودم، خودش یه شب میگفت صدای وحشتناک داد و بیداد و چک و لگد و که انگار چند نفر دارن یه نفر رو دارن میزنن، شکنجه دارن میکنن، و میگفت انقدر صدا نزدیک بود به من که من فکر میکردم سلول بغلمه، و چون سلول بغلم امیر حسین مرادی بود، فکر میکردم دارن اونو دارن شکنجه دارن میکنن. و هی طرف میگفت این تموم شد میریم نفر بعدی، و میگفت من پتو رو پیچیده بودم دور خودم، کنج سلولم نشست اینطوری دراز خوابیده بودم، زانومو بغل کرده بودم، فقط داشتم از ترس میلرزیدم.
علی یونسی و امیر حسین مرادی دو دانشجوی 20 ساله‌اند که از یک سال پیش در بازداشت به سر می‌برند. دو دانشجوی دانشگاه صنعتی شریف و برنده مدال‌های طلا و نقره در المپیاد نجوم. این شور و شادی جوانی است که مدال طلا گرفته و به وطن برگشته تا به تحصیل ادامه دهد به امید موفقیت‌های بیشتر. حالا بیش از یک سال است که تحت فشار بوده تا اعتراف کند و گفته می شود چون تن به اعتراف نداده هنوز نه از دادگاه خبری است و نه از آزادی. مریم افشنگ، بی بی سی. رضا یونسی، برادر علی یونسی، دانشجوی زندانی از اوپسالا در سوئد با ما هستند. آقای یونسی، اول بد نیست یک کمی در مورد این اتهام هایی که طرح شده بگید، چقدر روشن شده؟ سلام به شما و بینندگان محترمتون. اتهاماتی که مطرح کردن، اینها یک دایره گسترده از اتهامات رو مطرح کردن. از روز اولی که معمولین وزارت اطلاعات اومدن علی و امیر حسین بازداشت کردن تا بعدتر که خانواده ها با بازپرس پرونده ملاقات داشتن و تا بعدتر کانال های مختلفی که هم پدر مادر من هم پدر مادر آقای مرادی امیر حسین مرادی مراجعه کردن و هر جایی که تونستن مراجعه کردن و اتهامات مختلفی رو مطرح کردن. یک بار گفتن که این دو نفر تو تظاهراتی که دانشجویان پس از شلیک سپاه به هواپیمای اوکراینی برگزار شد اونجا شرکت کردن و شعارهای تندی علیه مسئولین کشور، علیه خامنه‌ای و سلیمانی شعار دادن، شعارهای تندی دادن. یک بار دیگه جدی گفتن عکس خامنه‌ای رو آتیش زدن. تا دایره گسترده واقعا از اتهامات مطرح کردن تا اومد به سخنانی که سخنگوی قضایی مطرح کردن بعد از چند ماه بازداشت و فشار، سخنان بی پایه و بی اساس و اتهامات بی پایه و اساسی که واقعا من نمیدونم چه لغتی برای ایشون استفاده کنم، اگر نمیدونم واقعا وجدانی دارن یا نه، اومدن اتهامات بی اساس و دروغی گفتن که در منزل ما مواد محترقه پیدا شده که کاملا دروغه، کاملا دروغه. و هنوز میگم یه بازه گسترده از اتهامات رو گفتن و وکلا امیدوارن که وقتی که بتونن به محتویات پرونده دسترسی داشته باشن، پرونده ها رو بخونن کامل و با موکلینشون علی و امیرحسین ملاقات کنن، امیدوارن که بفهمن تازه این اتهاماتی که داره بهشون زده میشه دقیقاً با چه جزئیاتی هست، چه چیزهایی هست، چه مدارکی وجود داره اصلا یا نه. به کجا رسیده پرونده؟ در چه مرحله ایه؟ آخرین اتفاقی که افتاد برای روز 22 فروردین که دقیقا سال روز بازداشت علی و امیر حسین بود، وقت دادگاه تعیین کرده بودن درست قبل از تعطیلات عید نوروز، یه ابلاغی به وکلا آقای نیلی، تاج و حبیب نژاد داده بودن که دادگاه روز 22 فروردین برگزار میشه. وکلا به اون جلسه میرن، قاضی میاد به اون جلسه، ولی علی و امیر حسین رو مأمور وزارت اطلاعات به دادگاه نمیارن و هنوز که هنوز دادگاه برگزار نشده و هنوز وکلا نتونستن علی و امیر حسین رو ملاقات کنن. از خود ایشون تازه ترین اطلاعاتی که دارید از وضعیتشون چیه؟ ببینید، به جز بعد از اون 59 روز اول انفرادی که جزئیاتشون حالا تو گزارش شما مطرح شد، بعد از اون اینها به سلول‌های چند نفره بند 209 منتقل شدن. در بند 209 محدودیت های بسیار بیشتری وجود داره مثل بند های دیگه، زندان ابین و زندان های دیگه. یعنی اونجا فقط یک بار در هفته برای مدت 10 دقیقه میتونن تلفن بزنن و هر دو هفته یک بار ملاقات به صورت کابینی از پشت شیشه میتونن داشته باشن که محدودیت های بیشتری نسبت به جاهای دیگه. و هنوز تو همین وضعیت هستن، وضعیتی بوده که تو 5-6 ماه گذشته ادامه داشته با همین محدودیت های مضاعف، عدم دسترسی به وکلاشون و جزئیاتی که خودتون تو گزارش هم بهش اشاره کردید. ممنونم از رضا یونسی، برادر علی یونسی، دانشجوی زندانی در ایران. نتیجه آرای بیش از 9000 عضو آکادمی علوم و هنرهای سینمایی معروف به اسکار دیشب در مراسمی محدودتر از سالهای پیش اعلام شد. برای اولین بار یک زن غیر سفید پوست مجسمه طلایی بهترین کارگردانی را از آن خود کرد. انتونی هاپکینز هم بعد از 3 دهه اسکار دومش را گرفت. بهمن کلباسی گزارش می‌دهد. فرش قرمزی به دور از هیاهوهای معمول و مراسم اسکاری با حضور تعداد محدودی از ستارگان سینما در سالن ایستگاه قطار لس‌آنجلس تا فاصله اجتماعی حفظ بشود. آنچه اسکار دیشب را متفاوت کرد فقط در زیر سایه کرونا بودن نبود. نامزدهای این دوره در نژاد و مذهب و جنسیت
متنوع‌ترین در تاریخ 93 ساله اهدای مجسمه طلایی بودند. و اسکار بهترین بازیگر نقش دوم زن یون یو جانگ. به به جناب براد پیت، بالاخره نزدیک می‌بینمت. کجا بودی تا حالا؟ آنتونی هاپکینز، هنرپیشه پرآوازه بریتانیایی که در مراسم حضور نداشت، نزدیک 30 سال پس از اولین اسکار که برای فیلم سکوت بره‌ها گرفت، به خاطر نقشش در فیلم پدر برنده دومین اسکار زندگی حرفه‌ای‌اش شد. برنده اصلی شب، سرزمین خانه به دوش‌ها، 3 جایزه مهم را به خانه برد. از جمله اثر برتر سال و اسکار بهترین کارگردانی که برای اولین بار به یک زن غیر سفید پوست رسید. پیش از او فقط یک زن دیگر برنده این جایزه شده. The first phrase goes ren zhi chu xing ben shan. این شعر رو پدرم در چین یادم داد، یعنی همه انسان‌ها هنگام تولد خوبند و من به این خوبی همچنان اعتقاد دارم. مجسمه طلایی برای بهترین بازیگر نقش اول زن هم به فرانسیس مکدورمند برای هنرنمایش در همین فیلم رسید. خواهش میکنم به زودی فامیل و دوست را به سینما ببرید و همه فیلم هایی که امشب نامزد بودن را در سینما ببینید و این هم تقدیم به گرگی که صداش در فیلم ما بود. زوزه برای گرگ فیلم و حرف دل صاحبان سینما و مدیران اسکار که نگرانند حتی پس از کرونا بیشتر مردم دیگر میلی به سینما رفتن نداشته باشند و بیشتر فیلم‌ها را در خانه ببینند و مراسم اسکار هم به روزهای پربیننده و اوج باز نگردد. بهمن کلبسی، بی بی سی. این برنامه و برنامه‌های قبلی ما رو میتونید در وبسایت بی بی سی فارسی و همینطور کانال ما در یوتیوب تماشا کنید. ممنونم از اینکه برنامه 60 دقیقه رو تا آخر تماشا کردید.